تماشا میکنی، نمیتوانی حرف بزنی. به جای حرف زدن بوسه میزنی. بلند نشو از رخت خوابت. بلند نشو اسماعیل. حرف که میزنی گریه هم میگیرد که چرا حرف نمیتوانی بزنی. ای بهار فقید کلمات بر گلستان مخدوشی از دهانی افسرده. ای اسماعیل بلند نشو از رخت خوابت. یک بار هم میخواستی از دهان یک توپ منفجر شوی، چرا که زنی را که خودکشی کرده بود از مسافرخانه بیرون کشیده بودند و باران روی صورتش میریخت و تو میگفتی نمیر نمیر و زن ساعتها قبل مرده بود. و بعد مرا به بیماران دیگر تیمارستان معرفی کردی. من و سیمین دانشور را به خواستگاری زنی رنگین چشم فرستادی که در تیمارستان عاشقش شده بودی. ساعدی می گفت دو دیوانه که چی و انگار ما همه عاقل بودیم. و آن شب ای بدعت گذار زبان پریشی عالم به گوش آن زن رنگین چشم چه می خواندی؟ دلداده هاج و واج موهای سرخت را تماشا می کرد. آیا او زنده است تا سراغ حال عاشقانه چهره تو را از رنگ نگاه او بگیرم؟ مثل آسمانی که پرندگانش را فوج فوج فراموش می کند، مثل شبی که ستارگانش را فراموش می کند، بلند نشو از رخت خوابت. ای پدر زخمی پرندگان گریان آسمان ایران، ای شعرخوان جوان 30 سال پیش برای کارگران، وقتی که باید از آنها امضا می گرفتی که شعرت را می فهمند، که شعری هست که کارگران هم می فهمند. ای تبعید شده از شانه سوخته کویر به روسبی خانه تهران. تهران تو را پیش از آن که بمیری به گوری گمنام بدل خواهد کرد. بلند نشو از رخت خوابت. اما به من بگو که گورت کجاست تا ابریشمی از کلمات برام بریزم. مرده باد شاعری که راز سنگ و ستاره را نداند. زنده باشی تو که این راز را میدانستی.